به پادکست The Language Ear Comprehensible Input for Learners خوش اومدید. سلام به شما. امروز میخوایم یک سفری داشته باشیم به قلب سینمای ایران. به دنیایی که در اون کلمات، تصاویر و احساسات به شکلی خاص در هم تنیدن. قراره بررسی کنیم که چطور این سینما که ریشه های خیلی عمیقی در شعر و ادبیات فارسی داره، نه تنها یک تجربه هنری واقعاً منحصر به فرده، بلکه چطور میتونه یک مسیر متفاوت و شاید عمیق‌تر برای یادگیری زبان فارسی پیش روی شما بگذاره. نگاهی میندازیم به اینکه چطور میراث بزرگانی مثل حافظ، مولوی یا حتی فردوسی در قاب دوربین‌ها جون گرفته و این زبان تصویری چطور به درک بهتر شما از خود زبان و البته فرهنگ کمک میکنه. ایران همین پیوند عمیق با شعر هست که به نظرم سینمای ایران رو خیلی ویژه میکنه. ببینید مفهومی مثل ایهام که اوجش رو در شعر حافظ میبینیم، یعنی همون ابهام هنری و چندلایگی معنا، به فیلمسازای ما این امکان رو داده که پیام‌های پیچیده رو در دل روایت‌هایی که ظاهر ساده‌ای دارن جا بدن و این فقط در محتوا نیست یعنی در فرم فیلم هم جاری و ساریه. مثلا اون ریتم آروم و تأمل برانگیز، نماهای بلند که به شما فرصت دیدن و حس کردن میده، استفاده از نور طبیعی و یک نوع مینیمالیسم بصری که بخصوص در کارهای عباس کیارستمی میبینیم، انگار یک جور ترجمان تصویری همون جهانبینی شاعرانه و نگاه فلسفی مثلا سهراب سپرهی یا فروغ فرخزاده. جالبه که حتی سکوت‌ها در این فیلم‌ها به اندازه دیالوگ‌ها میتونن حرف داشته باشن. بله، این نگاه شاعرانه در واقع سبکی رو به وجود آورده که بهش رئالیسم شاعرانه میگن. جالبه که این سبک ممکنه عناصری مثل استفاده از نابازیگران یا فیلمبرداری در مکانهای واقعی رو شاید از نئورئالیسم ایتالیا گرفته باشه، اما یک روح کاملا متفاوتی بهش بخشیده، یک هویت ایرانی بهش داده، برخلاف اون تلخی مطلق یا پایانی که گاهی در نئورئالیسم میبینیم. فیلم‌های ایرانی حتی وقتی سختی‌ها رو نشون میدن، اغلب یک دریچه‌ای به امید یا یک جور تعالی و شناخت درونی باز میکنن و این خیلی ریشه در عرفان و فرهنگ ایرانی داره. برای شما به عنوان زبان آموز این یعنی مواجهه با جهانی که فقط کلمات نیست، بلکه سرشار از حس و معنای نهفته است که این خودش به درک بهتر کمک میکنه. دقیقاً. و این معانی نهفته خودشون رو در نمادها هم خیلی خوب نشون میدن. ببینید درها و پنجره‌ها توی این فیلم‌ها صرفاً بخشی از معماری ساختمون نیستن، انگار استعاره‌ای هستند از مرز بین درون و بیرون، آگاهی و ناآگاهی یا فضای خصوصی و عمومی. آینه‌ها خیلی وقتا نماد خودنگری، هویت یا جستجوی حقیقت هستند. حتی فضاهای خیلی معمولی مثل داخل ماشین‌ها که به خصوص توی فیلم‌های کیارستمی یا پناهی زیاد می‌بینیم، تبدیل میشن به صحنه‌ای برای گفتگوهای عمیق و شخصی. یک جور فضای بینابینی، نه کاملا خصوصی، نه کاملا عمومی، که شاید بازتابی از بعضی مناسبات اجتماعی خاص ما هم باشه. این زبان نمادین فهم فرهنگ رو برای زبان آموز خیلی غنی‌تر میکنه به نظرم. حالا سوال اصلی اینه که این ویژگی‌ها، یعنی این نگاه شاعرانه و نمادین، چطور مشخصاً به یادگیری زبان فارسی کمک میکنن؟ نکته اول به نظرم اینه که این فیلم‌ها منبع فوق‌العاده‌ای هستن از چیزی که بهش میگن ورودی قابل فهم یا همون comprehensible input. یعنی چی؟ یعنی حتی اگر شما تمام کلمات یک صحنه رو متوجه نشید، اون روایت بصری قوی، ریتم شاید آرامتر و تأکید بر حالات چهره و جزئیات محیط به شما کمک میکنه تا کلیت داستان و موقعیت رو درک کنید. این فرایند درک شهودی خودش بخش مهمی از یادگیری زبانه. درسته. و یک نکته بسیار مهم دیگه پلی هست که این سینما میزنه بین زبان فارسی رسمی و نوشتاری با زبان فارسی محاوره‌ای و روزمره. شما توی این فیلم ها با شکل واقعی تلفظ کلمات و ساختارهای رایج توی گفتار آشنا میشید. میشنوید که مثلا چطور میرود خیلی وقتا تبدیل به میره میشه، یا نان به نون، یا فعل میگویم به صورت میگم ادا میشه.
این آشنایی برای اینکه بتونید روان صحبت کنید و مکالمات واقعی رو بفهمید خیلی ضروریه. از طرفی خوبیش اینه که همین زبان محاوره‌ای در بستر یک روایت هنری و فکر شده ارائه میشه، نه به شکل مثلا خام یا خیلی گذرا. و فراتر از ساختار خود زبان، شما با روح فرهنگ ایرانی از طریق زبان مواجه میشید. عباراتی مثل دست شما درد نکنه، خدا رو شکر، قدمتون رو چشم یا مثلا قابل نداره رو توی موقعیت‌های واقعی عاطفی و اجتماعی میشنوید و فقط معنی لغویشون رو یاد نمیگیرید، بلکه حس پشت اونها رو هم درک میکنید. به خصوص مفهوم پیچیده و چند لایه تعارف که خب بخشی جدا نشدنی از فرهنگ ماست، در تعاملات شخصیت‌ها خیلی خوب قابل مشاهده است. دیدن اینها در عمل به نظرم خیلی مؤثرتر از خوندن تعریفشون توی کتابه. همینطوره. و برای شروع این سفر سینمایی زبانی شاید فیلم‌هایی با محوریت کودکان انتخاب خوبی باشن. مثلا بچه‌های آسمان مجید مجیدی یا بادکنک سفید جعفر پناهی. اینها چون معمولاً زبان ساده تری دارن و داستان‌های احساسی و قابل فهمی رو روایت می‌کنن، میتونن نقطه ورود مناسبی باشن. اما خب اگر کسی بخواد خودش رو بیشتر به چالش بکشه، فیلمی مثل جدایی نادر از سیمین اصغر فرهادی با اون دیالوگ‌های سریع، پیچیده و واقعاً لایلایش یک تمرین فوق‌العاده است. تمرینی برای درک پویایی بحث‌ها، تنش‌های کلامی و حتی تفاوت‌های ظریف زبانی که بین طبقات مختلف اجتماعی وجود داره. البته کارهای بهرام بیضایی یا داریوش مهرجویی هم هست که ممکنه لهجه‌ها یا تاثیر تئاتر رو بیشتر نشون بدن. بله، پس شاید بشه گفت تماشای این فیلم‌ها فراتر از یادگیری صرف لغت و دستور زبانه. انگار یک جور تجربه زیستن در جهانیه که زبان، تصویر، احساس و حتی سکوت دست در دست هم میدن تا روایت عمیق‌تر از کلمات بسازن و به نوعی سنت شعر فارسی رو به شکلی زنده و پویا در دنیای امروز ادامه میدن. دقیقاً. این نگاه شاعرانه به زبان که در اون معنا فقط در کلمات نیست بلکه در مکث‌ها، نگاه‌ها و تصاویر هم جریان داره، خب این خودش یک سوال ایجاد میکنه. اینکه چطور میتونه مسیر یادگیری زبان رو برای شما تغییر بده؟ چطور میتونه اون رو عمیق‌تر کنه؟ این پرسشیه که شاید از تماشای چند تا از این فیلم‌ها هر کس پاسخ اون رو به نوعی در درون خودش پیدا کنه. ممنون که گوش دادید. تا قسمت بعدی در The Language